کیک خیس شکلاتی از اون کیک‌های فوق‌العاده خوشمزه است که طرفدار زیادی داره. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. یه کیک خوشبافت، نرم و خوشمزه آوردم براتون که درست کردنش خیلی راحته. بریم که با هم درستش کنیم. من اول آردم رو با بقیه مواد خشکم مخلوط میکنم. نیاز داریم به 2 لیوان آرد و 2 قاشق شربت خوری بیکینگ پودر، 2 قاشق غذاخوری پودر کاکائو و مواد رو با هم الک میکنیم. این مواد رو باید 3 بار الک کنید. بعد از اینکه موادمون رو الک کردیم کنار میذاریم و مایعاتمون رو آماده میکنیم. 3 عدد تخم مرغ، نوک قاشق چایخوری وانیل، 3/4 لیوان شکر با دور تند همزن خیلی خوب هم میزنیم تا زمانی که کاملا مواد ما حجیم، کرم رنگ و کشدار بشه. وقتی به این مرحله رسید تقریباً 1/5 لیوان رو آب جوش ریختم و 1 قاشق شربت خوری سرپر بهش قهوه فوری اضافه کردم، هم زدم و ریختم داخل مواد. آب حتما باید جوش باشه که بافت کیکتون رو خیلی عالی میکنه و من نسکافه رو داخل کیک شکلاتی مخلوط میکنم چون طعم کیکم رو قوی تر میکنه. همونطور که دیدید 3/4 لیوان شیر و 1/3 لیوان روغن مایه رو اضافه کردم و فقط در حد مخلوط شدن هم زدم و بعد موادم رو که از قبل 2 بار الک کردم برای بار آخر روی موادم الک میکنم. آرد رو باید طی 2 مرحله به موادتون اضافه کنید. خیلی سریع باید این مواد رو هم زدنش رو تموم کنید. زیاد موادتون رو هم نزنید که پف کیکتون میخوابه. خیلی آهسته این کار رو انجام بدید. هم زدن مواد رو حتما فقط به یک جهت این کار رو انجام بدید. دائم تغییر جهت ندید که پف کیکتون نخوابه. اگر خواستید با لیسک این کار رو بکنید به صورت دورانی میتونید هم بزنید. من از قالب کیک 22 سانت استفاده کردم. کفش رو کمی چرب کردم و کاغذ روغنی پهن کردم و موادم رو ریختم داخل قالبم. فر رو از قبل با دمای 175 درجه خوب گرم کردم و میذارم به مدت 50 دقیقه کیکم بپزه. حالا سس این کیک رو آماده میکنیم. 3/4 لیوان شکر، 50 گرم شکلات، 1 قاشق غذاخوری کاکائو و 2 قاشق غذاخوری روغن مایه. نصف لیوان شکر رو روی حرارت خوب هم میزنیم تا با هم کاملا مخلوط بشن و زمانی که کیک رو از داخل فر در آوردید یکم که سرد شد کاغذ پشت کیک رو در بیارید و دوباره کیک رو برگردونید داخل قالب، برش بدید و زمانی که کیک از حرارت افتاد و سرد شد سس داغ رو بهش اضافه کنید. به هیچ عنوان هر 2 تا موادتون همزمان داغ نباشن که کیکتون خیلی خمیر میشه. بعد اجازه بدید یه مقدار سس به خورد کیک بره و روی اون رو هر طور که دوست داشتید تزیین کنید و بعد هم آماده سرو هست. این کیک فوق‌العاده خوشمزه است و فوق‌العاده خوشبافته. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.